چه غم دارد ز خاموشی درون شغل پروردم که صد خورشید آتش برده از خاکستر سردم. به مناسبت درگذشت فرهنگ فرهی، روزنامه‌نگار با سابقه و برنامه‌ساز رادیو و تلویزیون، مراسمی با حضور روزنامه‌نگاران، اهل قلم و مطبوعات، رسانه‌های تلویزیونی و دوستداران و علاقمندان او در موزه اسکربال شهر لس‌آنجلس برگزار شد. من ماندانا زندیان هستم و با نهایت احترام و فروتنی در برابر اساتید بیشمارم در جمع امروز و در کنار خانواده محترم استاد فرهنگ فرهی میزبان بعد از ظهر شما خواهم بود. سپاسگزارم از حضور تک تک شما که همراه ما یک عمر تلاش و دستاورد فرهنگی استاد فرهی را قدر می‌گذارید. در این برنامه که با همکاری بنیاد هنرمند و رسانه‌های گروهی برگزار شد، سخنرانان مختلفی صحبت کردند، پیام‌های صوتی و تصویری از طرف همکاران و دوستان فرهنگ فرهی در فواصل صحبت‌ها پخش و خوانده شد، مجموعی از طراحی و شعر از سروده‌ها و ساخته‌های پیام فرهی فرزند او به نمایش درآمد و پایان بخش برنامه اجرای موسیقی فرزام فتاحی و پویان بود. استاد فرهی به سان سنگ غلطانی بود که روحش خزگی روزمرگی نمی گرفت. از سرشت انسانهایی بود که به گفته حافظ آتشی در وجودشان شعله می کشد که نمی میرد. فرهنگ اگر خودش اینجا بود با چه شور و غوغایی از آدم ها، شاعران، نویسنده ها یاد میکرد، با چه مشتی، با چه حالتی. و متاسفم من نه قد و بالای فرهنگ رو دارم، نه صدای رسایی رو دارم و نه فرهنگی رو. او یک دنیا کلمه بود، یک دنیا برای هر چیزی که قابل لمس بود یا قابل دیدن بود یا قابل حس کردن بود و کلمه داشت. هیچ وقت مردی بود که هیچ وقت کم نمی آورد. فرهنگ فرهی در بهمن ماه 1312 هجری شمسی مطابق با 1933 میلادی در تهران به دنیا آمد. او نزدیک به 70 سال در مطبوعات و رادیو و تلویزیون مشغول به کار مستمر بود. فرهنگ فرهی کار خود را با سردبیری در مجله هفتگی روزنه با همکاری احمد شاملو آغاز کرد و از آن پس در ایران و آمریکا به طور مستمر در روزنامه‌های متعدد قلم زد و در تولید برنامه‌های متعدد رادیو و تلویزیونی در شبکه‌های مختلف پیشگام بود. مرگ یکی از فرزندانش به نام نیوشا در سال 1366 که در اعتراض به ورود سید علی خامنه‌ای رئیس جمهور وقت ایران به نیویورک اقدام به خودسوزی کرد، تأثیر پررنگی در زندگی حرفه‌ای و شخصی او داشت. او دوشنبه اول مهر 1398 مطابق با 23 سپتامبر 2019 در شهر لس‌آنجلس درگذشت. در برنامه‌ای که امروز برای بزرگداشت فرهنگ فرهی اجرا شد، یکی از زیباترین شب‌هایی بود که من در اینجا بودم و به خصوص اینکه در این مسیری که فکر میکنین که این مرد با این استواری در این 40 سالی که ما در خارج از کشور بودیم چه کرده است و ما ناظر اون بودیم، منو به یاد این شخصیت شاهنامه میندازه، به یاد تهمتن، به یاد رستم که مرگ رو میبینه، فرزندش رو میبینه، از بین میره، ولی این پویایی رو داره و فرهنگ توانسته بود که به نحوی ذهن خودش رو مادام در زمین زندگی راه بندازه. بیان زیبا و پرصلابت استاد، دانش وسیع فرهنگی و هنری او، شخصیت استوار و روحیه پرکارش و اندیشه های امیدبخش و انتقادیش میراث درخشان و گرانبهایی است که وی از خود به جای گذاشته است و نام وی را جاودان خواهد کرد. باشد که این گنجینه 70 و چند ساله که با توانمندی نوین دیجیتال به راحتی قابل حفظ و انتقال است، توشه‌ای برای آیندگان و منبع افتخاری برای فرزندان عزیز و دوستدار و دوستدارانش باشد. باید تکون بدیم این جامعه رو که کتاب بخونن. تا کتاب خوندنشه بلوغ ذهنی به وجود نمیاد و تا بلوغ ذهنی به وجود نمیاد
ما 40 سال دیگه اینجایی. همین فرهنگ فرهی یک مشخصی درخشانش این بود که چه روزگاری که در اوج بود، چه گاه وقتی زمین میخورد، چه وقتی در قله زندگی میکرد، چه گاه که روی زمین بود، اول هرگز از زندگی گلایه و شکایت نمیکرد، مضاف بر این که هیچ وقت قلم رو رها نکرد. در هر حالتی که بود قلم دوست و یار و مأنوس او بود. یکی از محسنات آقای فرهی بود که در محیط کارش با همه دوست بود، از کارگر آفیس گرفته تا کارمنده آلی رتف و یا تا برنامه‌ساز با همه اکسان بود. همیشه مراسم عید و مراسم‌های به ویژه برای بچه‌ها کادو می آورد. بسیار دست دلباز بود. به تو میگوییم نمیر، اما حضورت آن سوی دیوار رفتنها، خیابانی را تا دور دور دورتر قدم میزند. هر تکه اندوه گوشه ای افتاده و تو دست تکان میدهی که رفتم، و این فعل امروز کار بردی در جهان ندارد. خوشا که در روز 17 فوریه 2018 دانشگاه کالیفرنیا در ایرواین از او قدردانی کرد و دست کم یک مؤسسه دانشگاهی با چنین نشستی به اهمیت کار روزنامه‌نگاری سحر گذاشت که ما روزنامه‌نگاران هرگز قدر ندیدیم و بر صدر ننشستیم. تا روزی که مرگ به سراغ ما نیاید کمتر نقد نویسی، کمتر تحلیلگری و کمتر اهل قلمی به نقد آثار ما خواهد نشست. در فواصل سخنرانی ها پیام های صوتی و تصویری از بهمن مقصودلو، اسماعیل نوری علا، سیروس آموزگار، پرویز صیاد و اسماعیل خویی نیز برای حاضرین پخش شد. ذهن زیبایش به راستی فارسی را شکر می کرد. شعر را آنچنان می خواند که شاعرش آرزو داشت. موسیقی را چنان می نوشید که مطرب مست می شد. و میان این وحدت جانبخش شعر و موسیقی و می و باده و شراب، دست و پای بلا تکلیفش با حالتی موزون که رقص باد و بید مجنون را تداعی می کرد، در هوا حکایت درد از یک سو و شور زندگی را از دیگر سو در آسمان ترسیم می کرد. هر وقت که می رفتم خونشون برای برنامه که مثلا قرار بود 2 یا 3 روز بعد تو تلویزیون داشته باشیم، همیشه می دیدم که بابت هر برنامه کتاب های زیادی رو میزه و همه رو مطالعه کرده و فیلم های زیادی رو جمع آوری کرده از آرشیوش از جای مختلف، یا حتی به هم گفت من این فیلم رو ندارم ولی میدونم یه همچین فیلمی هست میتونی تهیه بکنی، و کاملا با عشق این کار رو انجام میداد. فرهنگ فرهی در بلندهای زندگی روزنامه نگاری خود، به ویژه در برون مرز، با شناختی که از ادب، فرهنگ و هنر و سیاست داشت، پلی بود برای پیوند 3 نسل از ایرانیان در سپهر سیاسی، اجتماعی و فرهنگی ایران. در زندگی هر انسان 3 روز مهم وجود داره. یکی روزی که به دنیا میاییم که هیچ کنترلی دستش نداره، اصلا ربطی به ما نداره. ولی دومین مهمترین روز زندگی هر انسانی، روزی است که در میابه چرا به این دنیا آمده. Why am I here? ولی از اون مهمتر روزی است که اون انسان که خیلی معدودن بین ماها، فرهنگ یکی از اونا بود، نیوشا یکی از ایناست، تصمیم میگیرن با اون چرا چیکار میخوان بکنن. ما خانواده‌مون همواره یه فضای دموکراتیک داشت، یه فضای
خانواده اصلا برای ما خیلی مهم بود، به خاطر اینکه من وقتی که کلاس پنجم دبستان بودم تصمیم گرفتن که من بیام آمریکا، ولی یکی از نگرانی‌های مادرم و بعد هم پدرم طبعا این بود که سنم خیلی پایینه، باید تو فضای خانوادگی باشم. از همین رو وقتی که اومدیم آمریکا، اولین سفری که اومدیم آمریکا یه سفر طولانی داشتیم از نیویورک به لس آنجلس که با ماشین اومدیم، و خود اون سفر نشون میده که شیوه زندگی و منش و بینش خانوادم به زندگی چجوری بود. همیشه تو راه سفر به یه جایی مقصد مهم نبود، رسیدن به اون مقصد، راه رو طی کردن و چگونه طی کردن مهم بود. پدرم به این نتیجه رسیده بود که مثلا کل خانواده، برادرم هم یواش یواش در همین گام برداشت، همین سو که برادرم نیوشا فرایی که با اون مسئله آتش سوزی به زندگیش پایان داد، و اون این بود که همواره مسائل فرهنگی مهمتر از مسائل سیاسی هم، و این دانش فرهنگیه که ما رو میتونه به خرد سیاسیمون برسونه، و این یه نکته اساسی بود که در خانه ما همواره مطرح بود.